بسم الله الرحمن الرحیم. در این لیکچر ما سری کرییت اینوایس کار میکنیم که چطور ما با مشتری یک اینوایس جو کرده میتونیم در کویک بوک دسکتاپ. پیش ما با مشتری سیلز آردر روان کردیم. در وقتی که او بر ما پرچیز آردر روان کرد که چقدر کوانتیتی بر ما روان کو، ما برش اینوایس جور میکنم و ایتمز و پرودکت اجناس که است برش روان میکنم. شما در صفحه هوم پیج دیده میتونین کرییت اینوایس سریزی که کلیک میکنیم این صفحه اینوایس باز میشه، یا از کنترل ای میتونیم اینوایس را باز کنیم، یا از کستمرز دن کلیک کرییت اینوایسز سریزی که کلیک میکنیم صفحه اینوایس باز میشه. از اینجا شما کستمر انتخاب کرده میتونیم. فور اگزامپل عمر خان سرش کلیک میکنیم. در اینجا امو اینوایس که با کدام شما میخواین سیلز آردر با کدام سیلز آردر شما میخواین اینوایس جور کنین او را انتخاب کرده میتونین. بس سر اوکی کلیک کرده میتونین. اینجا که هستن create invoice for all sales orders. در وقتی که شما با کل کوانتیتی یا عدد یا اجناس که شما در سیلز آردر نوشته کرده بودی به او اینوایس جور میکنی، امو اولش انتخاب میکنم کرییت اینوایس، ای را انتخاب میکنم. اگر با کلش اینوایس جور نمیکنین، مثال کستمر رو برای تو کم چیز روان کرده گو از شما از کم کوانتیتی دیماند کرده، باز میتونین اینجا کرییت اینوایس فار سلیکتد ایتمز then click OK. سر اوکی که کلیک کردین اینجا شو کوانتیتی اویلیبل اینستید. از اینجا میتونین چند کوانتیتی اینوایس شما براش جور کرده میتونین. فور اگزامپل کتی ما کوانتیتی 5 است، ما میخوایم به 4، به خاطر که او بر ما از ما دیماند کرده که بر ما به 4 کوانتیتی روان کو، ما 4 اینجا نوشته میکنم. اینجا سر اوکی کلیک میکنم. اینجا ای اینوایس به 4 کوانتیتی چی میشه؟ جور میشه اتوماتیکلی. اینجا که هستن اینوایس نمبر هستن، مثال ای اتوماتیکلی در کویک بوک می ای تاریخ و ای ادرس است. اینجا سیلز آردر نمبر هستن، ای اینوایس با کدام سیلز آردر جور شده، با سیلز آردر که نمبرش 4 بود. اینجا پرچیز آردر نمبر هستن پیو، مثال در وقتی که مشتری برتان پرچیز آردر روان کرده نمبرش چند بود. فور اگزامپل 3 ما نوشته کردم. اینجا ترمز است، در کدام با کدام ترمز کتی مشتری شما معامله میکنیم. فور اگزامپل نیت 30. در اینجا شما یک مسیج از اینجا انتخاب کرده میتونین. سر سیف اینکلوز سیف و بس این صفحه باز میشه، بسته میشه. اگر میخواین ای را سیف نیو دیگه اینوایس جور میکنین، سر سیف نیو کلیک کو ای سیف میشه و واپس دیگه صفحه باز میشه. در اینجا شما دیده میتونین سیف. اگر میخواین ای را از پی دی اف سیف کنین سر سیف دین سیف از پی دی اف کلیک کو. اینجا سر کلوز اینجا میخواد در وقتی که اینوایس شما سیف میکنی برتان مسیج میه. ای به این معنی هستن که در وقتی که شما ای کستمر جور کردین کتیو شما یک مثال لیمیت با لیمیت قرض برش انتخاب کردم بودی. فور اگزامپل تا 1 لک ما میتم قرض برش. اینجا این مسیج آمد ای 1 لک کراس میکنه، از این زیاد میشه. شما میخواین برش اینوایس جور کنین یا نه خیر؟ اگر میخواین سر یس کلیک کو، اگر نمیخواین سر نو. ما سر یس کلیک میکنم. چی شد؟ امو اینوایس ما سیف شد و در اینجا ما میخوایم سر دسکتاپ کامپیوتر ای را سیف کنم. اینجا ما نوشته میکنم اینوایس. سر سیف کلیک میگه یک فایل دیگه ما سر یس کلیک میکنم. ای در دسکتاپ چی میشه؟ سیف میشه. شما دیده میتونین ای اینوایس چی شد؟ سیف شد. کلش دیتیل در اینجا هستن. اگر میخواین ای پرینت کنین سر پرینت کلیک دن کلیک آن پریویو سر زی کلیک میکنیم. باز سر اوکی کلیک میکنیم. ای بر ما پریویو کرد. سر پرینت کلیک میکنیم. ای پرینت میشه. اگر میخوای ای را در ایمیل روان کنی سر ایمیل کلیک، باز سر اینوایس کلیک میکنیم. اینجا امو وارنینگ چی میتا بر ما؟ قرض. سر یس کلیک میکنم. در وقتی که ایمیل شما در کامپیوتر اوپن بود دایرکتلی ای به اون ایمیل میره. شما دیده میتونین ای ایمیل با اینوایس و کلی دیتیلش آمد
باز شما سر سند که کلیک میکنی به مشتریت میره در وقتی که اینترنت کتش وصل باشه. اگر میخواین ایرا واپس دیلیت کنین کلیک شما برین با ریپورت کلیک میکنیم. اینجا از اینجا که هستین کستمرز این ریسیوبل، از اینجا ما اوپن اینوایسز، از اینجا هم دیلیت کرده میتونم و از سیلزم که سری کستمر دیتیل کلیک کنی ای بعد می فور اگزامپل ما میخوایم از اینوایسز کل دیلیت کنم. اینجا شما دیده میدن سری ای دبل کلیک و سری دیلیت کلیک میکنم باز سری اوکی کلیک میکنم ای دیلیت میشه از ریپورت ما. باز میگه شما میخواین ای را ریفرش کنین که سر ریفرش یس کلیک کردین ای صفر میشه، هیچ چیزم در اینجا نمیمانه، کلش دیلیت شد.